اگر میخوای خورشت و سوپ‌های متفاوت درست کنی که توش گوشت نداشته باشه ولی طعم گوشت داشته باشه، این آموزش رو حتما ببین. قلم گاوا به مدت 1 ساعت دمای 200 درجه سانتیگراد میذاریم داخل فرن تا سطحش قهوه‌ای بشه. این زمانی که گفتم بستگی به نوع برش استخوان‌ها داره. خب همینطور که میبینین همه قسمت‌های استخوان‌ها کاملا قهوه‌ای شده. این کار باعث قوی‌تر شدن طعم استاک میشه. برای طعم دادن به استاک از هویج و کرفس و پیاز استفاده می‌کنیم که باید پیاز 2 برابر هویج و کرفس باشه، یعنی 50% پیاز، 25% هویج، 25% کرفس. پیازا رو چهارقاش می‌کنیم، پوستاشو می‌گیریم. چون پوست هویج طعم زیادی داره، پس با پوست خوردش می‌کنیم. کرفس رو هم مثل هویج درشت خرد می‌کنیم. برای استاک سبزیجات درشت برش می‌زنیم چون قراره به مدت طولانی روی حرارت باشه. به ترکیب این سه تا میره‌پو گفته میشه. پیازا رو با یه قاشق غذاخوری روغن می‌ذاریم داخل تابه که قندشون آزاد باشه و تغییر رنگ بدن. رب رو اضافه می‌کنیم و تفت میدیم. رب حالت اسیدی داره و باعث خوشمزه‌تر شدن استاک و همچنین قهوه‌ای شدنش میشه. هویج و کرفس رو با یه قاشق روغن می‌ذاریم داخل فرن تا یه مقدار تغییر رنگ بده. حالا برای عطر دادن به استاک از بوکه گارنی که شامل آویشم، برگ بو، ساقه جعفری میشه استفاده می‌کنیم و دونه فلفل سیاه. خب قلم‌ها رو میچیم ته قابلمه، هر چم که تا الان داشتیم بهش اضافه می‌کنیم. یه نکته مهم این که به هیچ عنوان به استاک نمک اضافه نکنید چون که میزان نمک در غذاهای مختلف متفاوته و کنترلش خیلی سخت میشه. این تیکه‌های قهوه‌ای که کف ظرف چسبیده اصطلاحاً بهش فوند گفته میشه. اینا بسته‌های تمدار هستن، روشون آب میریزیم و مواد از کفش جدا می‌کنیم و به قابلمه اضافه می‌کنیم. آب تا جایی اضافه می‌کنیم که سطح استخوان‌ها رو بگیره و حتما آبی که اضافه می‌کنیم سرد باشه. چون پروتئین‌ها بعضیشون محلول در آب هستن، بعضیشون هم نه. وقتی آب سرد اضافه می‌کنیم به پروتئین‌ها زمان کافی میدیم برای حل شدن توی آب. پوستای پیاز هم برای خوش رنگ‌تر شدنش بهش اضافه می‌کنیم. قابلمه رو می‌ذاریم روی حرارت تا به نقطه جوش برسه. وقتی که شروع به غل زدن کرد، حرارت رو خیلی کم می‌کنیم. کفایی که روی سطح جمع میشه رو ازش جدا میکنیم چون باعث کدری استاک میشه. اینا همون پروتئینایی هستن که توی آب حل نشدن. خب بعد 10 ساعت استاک آماده شد. استخوان و سبزیجاتی که داخلش بود ازش جدا میکنیم. و برای اینکه یه استاک خیلی شفافی داشته باشیم و ناخالصیاشو ازش بگیریم، از یه پارچه مناسب استفاده میکنیم و صافش میکنیم. اصلا با پشت قاشق مواد از پارچه رد نکنید چون که ناخالصی‌ها وارد استاک میشه. با چرخوندن کاسه باقی مونده استاک از پارچه رد میکنیم. خب تو این مرحله میذاریم داخل یخچال حدود 1 ساعت و بعد خیلی آروم روغن‌ها رو از سطحش جدا میکنیم. دور تا دورش با چاقو آزاد میکنیم و به اندازه‌ی دلخواه برش میزنیم. اینم از بافت ژلاتینیش. میتونین داخل قالب یا زیپ کیپ بریزین. تاریخ زدن هم یادتون نره. یه مدل دیگه از استاک خیلی راحته. موادو به صورت خام بریزین داخل قابلمه. البته طعمش به قوی بودن قبلی نمیشه. برای درست کردن استاک از پیاز زرد یا سفید استفاده کنید. پیاز قرمز رنگ استاک خیلی کدر رو تیره میکنه. خیلی استاک درست میکنن و میگن چرا غلیظ نیست. دلیلش اینه که اون حرارت سیمر یا همون ریز جوش رو رعایت نمیکنن. اگر حرارت بالا باشه کلاژن توی آب حل نمیشه و در نهایت استاک بافت ژلاتینی رو پیدا نمیکنه. ممنونم که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خوشحال میشم که نظراتتون رو توی کامنت با من در میون بذارین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنین و با زدن دکمه سابسکرایب از من حمایت کنین. دکمه زنگوله هم روشن کنین که هر موقع ویدیو جدید گذاشتم با خبر باشین.